فيلم طموح بلا حدود. لا لا بدنا نرجع نعيد. فيلم طموح بلا حدود للممثلة سبيدة. رعيده هو سبي هو اسمه الفيلم باسمه. سبيدة طموح لا يعرف الحدود. لا غلط. طموح لا يعرف القيود. سبيدة طموح لا يعرف الحقوق. سلام آقای اینشتین. من وقتی مسترد زنوشه انصاری رو دیدم کلی انرژی و انگیزه گرفتم. قرار هست امشب برم رصد و باز نظارگر آسمون باشم. It's a film about Iranian girl who is ambitious about science of stars. ايش هي الصعوبات اللي كانت تواجهها عشان تحقق حلمها؟ كورش كل هذا من مركز رصد ميرم مطمئنم نهر فرد دیگه پشت من میرسه. من هیچ وقت تعلم نیستم. فیلم رائع و حقیقة کنت کانی انا داخل الفيلم اصلا. Connect us to her life directly. She never loses the hope that she will study science of stars.